خسته نباشید. سلامت به خدمت. خوبی مادر من؟ سلامت. چیکار می‌کنی؟ چونه میگیرم. بعد این اون محلی میشه؟ بله. اینجا کجاست ما اومدیم؟ روستای رحیم آباد. روستای رحیم آباد. رحیم آباد کجا میشه؟ شرکت شیربار. کجا؟ شرکت شیربار. بسیار. با عرض سلام، معصوم پاپی هستم. خانم؟ معصوم پاپی. خانم شما چیکار می‌کنید؟ ما هم داریم نونو پهنش میکنم. بعد این همکاریه آخرش اینجا نون پخته. آره. اینجا کجاست ما اومدیم؟ روستای رحیم آباد. روستای رحیم آباد کجا میشه؟ جز شهرستان بروجرد، روستای رحیم آباد، هم با شیروان چهار. از اینکه کار میکنی حالت چطوره؟ آره. چه جور حالیه؟ هم به قول معروف روزگارمون رو تامینیم و بیکار نیستیم، هم خرج درآمد هم سوسی زندگیمون کمر خرج هم سوسی خونه ما. روستای رحیم آباد نونوایی کار میکنیم و شما مسئول چی هستی؟ من مسئول درآوردن نون هستم. به این نون چی میگن؟ نون محلیه، روستای محلی. بعد خوبه استقبال میشه؟ آره خیلی خوبه. مثلا روستای خودمون، روستاهای اطراف، شهرهای بی‌بر و بر همه جا استقبال. لیلا خدادادیان، شاطر نونوایی روستای رحیم آباد، شهرستان بروجرد، جزء شیروانم سای روستا. این نونا رو کجا می‌برید؟ این نونا مال روستا خودمون خریداری میکنن. این شهرها اطراف بندر عباس، لاولا با تیباکس هم رد میکنیم. فروشش هم خوبه ماشاءالله. خیلی عالیه. خاموشون؟ نه بله. از اینکه کار میکنی حالت چطوره؟ خدا رو شکر خوبه الحمدلله. ناشکر نیست. من خانم دایران هستم، از روستای رحیم آباد، مشغول نون پختن محلی هستیم. خانم چی شد فکر کردید این نونوایی رو زدید با خانم؟ ما اول تاریخ مال خانم دالوند بیتسیم و مال لوندی خیلی خوشحال شدیم داشت مثلا با آبادی هم هیچکم ناشتن، خیلی هم خوب کارمون ماشاءالله. بعد اونها چجوری فروخته میشه چیکار می‌کنید؟ نونامو همه جا پست می‌دیم، بندر عباس، تهران، هر جا داد بیا باش با پازون پست می‌دیم و راحت‌ها خودمون هم کلیسته. یعنی از بندر عباس هم این نون می‌برید؟ همین. بعد درآمدش خوبه خانم؟ خوبه الحمدلله. بعد این چند تا خانم که اینجا کار می‌کنید شما وابسته هستین یا دوستین یا بچه‌های محله؟ نه همه فامیلیم نزدیکیمون جاری. بله 4 تامون جاریمون. اینکه کار خانوادگی انجام میدید گروه انجام میدید خوبه؟ خوبه الحمدلله ماشاءالله خیلی. اجازه‌تون جاری هستین؟ آره. با جاری؟ همون جاری. همه جاری. یعنی همون جاری مثلا باورش
با همچین جاری هستی که اینا همه جاریمو. بعد جالیا غیبت هم می‌کنی؟ غیبت هم می‌کنی؟ نه. جالبه. اینو به خدا کرم. خب بعد اینجا کی کمکتون کرد؟ کی حمایتتون کرد؟ ما اول خانم دالوند بعد مال لیومبی که مثلا خانم دالوند مهندس عبدی افتان زحمت وسیلیان سیمو اردن جهاد کشاورزی آره همه لوری صحبت کردیم. همه لوری صحبت مال زبان خوب صحبت می‌کنیم.